را دوست دارد چون خدا میزند در هر بلا و راسلا. بنده چون مستوجب غفران شود درد بی درمان او درمان شود. جایی آمدیم که مربوط ناحیه پنجم شهر کابل میشه به چوک کمپنی. لاین مرغگران میره ولسوالی پغمان. مرغگران؟ مرغگران میره بله. مرغگران. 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 بله. گزارش های شهری. بیخی دیگه تو صراط المستقیم. خود چورده که در هدف نرسه در جای هم نمیرسه ولی از دیست غریب کار چیزی هم جور نمیشه. مثلا چرت چرت خودت هدف داره؟ کسی که داشته باشه او خود دلش خوش است، کسی که نداره او چی خوش باشه. دربار خدا شکر بکش که زندگی داری، جوان هستی، انشالله خدا مهربان است. من اینمیل یک دلیور بودم، مرا زیاد مردم هم میشناسن، صحیح است من کاربار میکردم، مگه من خودم هم یک چند وقت اینجا کراچی آوردم دیدم که میزنن لطوکوب میکنن، رفتم کراچی خود استاد کردم. یک دوله کثافات پیدا کنم که ایره بندازم. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. انشالله در هر گوشه دنیا که زندگی میکنین خوش و آرام باشین و تشکر میکنم از اینکه گزارش های قبلی ما را با شور و شوق دیدین، کامنت کردین، نظریاتتان و ما شریک ساختین. به هر صورت عزیزای ما که در آریانا، در آریانا نیوز و در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش های ما را تعقیب میکنین. یک چیز جالبه برای من که عکس روان کردن، گفتن در گزارش قبلی گفته بودی کسایی که در آشپزخانه هستن، کسایی که در اتاق سالن شیشتن یا در خانه نشیمن که میگن نشیمن اوج شیشتین که من یکم وقت میگم. یک کسی از عکس روان کرده بود که در آشپزخانه همونجا یک چیز پخته میکرد، گفت من اینمی لحظه اون گزارش دارم میبینم و یک چیزی که پخته میکنم عکس روان کرده بود، نمیگم که چی بود دیگه وش باشه. به هر صورت آمدیم باز هم خبر خوشخبری است. به کجا آمدیم؟ به جای آمدیم که مربوط ناحیه پنجم شهر کابل میشه به چوک کمپنی. دوستایی که پیام کردن گفتن که تغییرات زیاد آمده در چوک کمپنی و در پهلویش پاکسازی کردن. کراچیایی که زیاد نامنظم بود، گدودیایی که بود در گلدانای سرک همیشه پس کردن و من هم به این خاطر آمدم که بیایم در چوک کمپنی ببینیم که وضعیت از چه قرار است. پشت سر ما فعلا میبینین نماد بیت المقدس که چند قبل ما گزارش داشتم از اینجا و اگر امکان داشت یک چکر هم طرف خود رفتیم ببینیم که جور مانده یا نه در قدر وقت. سلام باش کمیل آلای مک ببینیم چی حال داری. محترم خوب صد سلامت بخیر هستی؟ بخیر هستی؟ روزا بخیر فکر میکنی؟ سلامت بخیر باشی. موتر از خودت نباشه؟ والا از خودم مثلا تاکسی یک خجاره است. امی چی میگن؟ امی سر جلو موتر کشیشتی خو از خودت است. او گپ خو است. او گپ خو است. امی باز مگم از خود آدم که نباشه بازم دل آدم آرام. دل آدم او میباشه. دل آدم همیشه او میباشه که هیچی رقم است. ما از اینی آدم یک دانه موتر گفتیم شریکی بخریم. نه اوش کرده باشی در زندگی پیسه تا زکات بده یک آدم موتر نخری. نخرم؟ نه. باز حساب کردیم بیادر تقریبا یک 25,000 افغانی شد. باز همون پیسه 4 دانه تایرش هم نشد. نه اشتباه نکنی که موتر بخری. به خاطر از اینکه بیادر موتر عوارض بسیار زیاد است، پرزه بسیار بلند رفته، تیل قیمت است، پوره به هیچ وجه نمیشه خلاصه. مشکلات موتر بسیار زیاد است. بسیار رنگ زردی داره. بسیار دیگه بسیار. بخیر باشی. خب شکر که خوب هستی دیدیمت. حالا اگه پرسان کنیم کاربار دگانم میگه که چه موتر که داشته باشیش به درد نمیخوره. خب من تا در کارم نمیشه چیزه؟ نمیشه هیچ قیمتی است، مردم غریب است، بیچاره است، کار نیست، دفتر بند است. مردم قدر مفلس است که کرا 200 باشه 120 افغانی بگم اگه 50 روپیه بود چی است که مردم نداره. اگر داشته باشه چنا نمیزنه. میگه فرق بره. بخیر باشی. چطور است میگن زیاد نظم اومد چوک کمپنی از این مسیر تیر شدی امروز چطور بود وضعیت؟ خوب بود. خوب است نظم خوب شده حالا فضل. خیلی تغییرات آورد. تغییرات زیاد آورده. خوش شد. بخیر سلامت باشی. زنده و سلامت. گزارش رگام چکر در رادیو میشنوی پخش مستقیم؟ هر شب سایلت میکنم. 2:30 تا 11 شب. گزارش شهری. بیخی دیگه تو صراط المستقیم. بسیار تشکر. از خودت هم همچنان بخیر سلامت. بخیر باشی. بسیار تشکر. اولین گپی که در اینجا است تو به اول پیش میری یا ما برم؟ ها؟ یه رقم پیش پزه کسی برو مفهمیدم.
اولین تغییری که در اینجا میخوایم بر شما بگویم که امی ایستگاه موترایی که از اینجا خود چند ایستگاه است، بعد موترای قندار میره، در اونجا ترمینال است موترای قندار، 12 ولایت از سرک کابل قندار میره به موترایش از امی راست. اما گپ دیگه ای که موترای دیگه هم به طرف خود پغمان از امی چاره‌ای موترایی که به طرف شار میره. اولین تغییری را که من میخوایم اینجا داشته باشم بر شما. السلام علیکم. دیر وقت بعد دیدمت مگم والا. خیر و خیرت. جان داری؟ بخیر هستی؟ هستی؟ خیر. جانک جور است؟ جان بخیر جان سلامت باشی جان جان. سلامت بخیر باشی. باش که دیر وقت بعد طرفت آمدم، مگر چیزی که به ما گفتن تغییرات اینجا زیاد آمده. یکی از اون تغییرات ایستگاه محترم است. بله ها. چقدر خوب شده اینا قصه کو که مردم بفهمن که چقدر خوب شد. آن در سرای بردن داخته کل را یک جای بیادر از اینجا مریض پشت تا سرای. این چی خوبی داره؟ یک خوبی جو نمید که می کتارا را گرفت بینیم پارکا یک تغییرات آمده این بهترین کار شده. تنها همی کتارش بگو سر ما رفت کرده ها دیگه شما که طول دی 10 سال دی کمپانی جور نشده، اگر یا جورش کنه امارات اسلامی بکنه اگر نه ما شما جور نمیده. حالا 10 سال که جور نشده، حال چطوره؟ چیزی شده یا نشده؟ شده یک چیز کم بهش شده. ما میله ولی که ما از گوشنگی نان خورده باشیم. من نان چاش نخورد. همین حالا ما چای صبح نخوردیم، نان چاش تمام نخوردیم. کار بار نیست که نمیجیم از صبح تا بگا به در پایرام کس آرام نمیمونه. والا خب یک چیز دیگه که خودت خو منشی امی موترای لین کجا هستی؟ لین مرغگران میری ولی پغمان. مرغگران؟ مرغگران میره. بله. مرغگران. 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 بله. بیخی ما اولین دفعه شنیدم نام از این. ایده کدام من طرف مرغگران چونغر میگه، طرف مرغگران کاکور و قلعیدر. قلعیدر. قلعیدر هم نیست؟ نه قلعیدر. چه خنده کرد چرا؟ هیچ هم تو مرغگران است. مرغگریان. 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 حالا اوجا مرغگریان میکنم اگر. باید معلوم باید از یا پرسان کرد. با کی معلوم است؟ با اینی معلوم است؟ معلوم است این سفیر منطقه موسا. حال نام اصلیش چی است؟ همین نام اصلیش مرغگران است. مرغگران. یعنی مرغ قیمت مفروشن؟ نه بیابی بوده که ودا نبوده. خب خیر باشی. خب یعنی که یک چیزا که نظم شده. تغییرات خیلی تغییرات آمده. ببندوباری گم شد، جنگ و جدل گم شد. اگر نه هر ساعت چنگوی مردم بود، ما از امارات اسلامی بسیار خوش هستیم. آرامی در طول یک سال یک نفر ندیدیم که سر خدا بالا کنه و جنگ کنن. امروز یکی دیگه خود. اینش بسیار خوب. جنگ نیست. ما از امارات اسلامی خوش هستیم. خدا یک کار بار پیدا کنه. نه نگه باشه. چی شده گفتی؟ هیچ کاروبار نیست. حالا جنگ نباشه، کاروبارم نباشه، با چی کنی اوره؟ ولی خب یک کمک پیش بیاد چی شوه به نظرت چی شوه؟ خب بگو پیشنهاد کو کمو به نظرم که می کاروبار شروع شوه، تیل ارزان شوه، کارهای ساختمانی الا شوه. خیر ببینی این گپت نیک است. کار ساختمانی یعنی شرکت ها فعال شوه، مردم در شرکت ها بره کار کنه. اما تو متو خب نه خینال وقت شرکت فعال کرد خب برقش هم فعال میکنه. دیگه چی؟ دیگه چی بگویم دیگه چی کار میکنی خودت؟ خودم تکسیوانی میکنم. تکسیوانی؟ بیشتر یک تکسیوان دیگه هم کتما بود گفت یعنی هیچ چیز جور نمیشه از تکسی. نه یه چیز جور نمیشه. صبح میایم 6 بجه 5 بجه میخیزیم تا شام 6 بجه 7 بجه 2 پیرانه میرسه. توکل به خدا. هر چی به خیر ما باش. توکل به خدا. بسیار تشکر. خوش شدم کاکایم. مگر ما در قدر وقت نامده بودم گفتم شاید منشی تبدیل شده باشه. مگم شکر که هستی. الان بار خود جواب داده. اینه 2 هفته شد جواب داده. پیش در ترانسپورت میریم عریضه کردیم امیل در جیبم است. مگه شما را ماش تعیین میکنیم براتون بیادر ماش بگیریم و یا صبح تا بگا 10 روپه میده. ای که 10 روپه برای ما میده یا اگر 30 روپه از موتربانا بگیریم و یا چیز جور نمیشه. هر روز چنگ و چنگوی ما میخیزه. خوب است که همیشه چنگوی نخیزه. ماش حکومت بده جور میشه گپا. حکومتی برای ما بده ما لیست میگیریم. اگر لیست نگیریم به حساب بیادر یا هر ساعت چنگوی شان است. خلاص ببینیم فلانی آمد فلانی رفت بسم الله. 10 روپه بده. 10 روپه هم بدل خود اگر داد میگیریم اگر نداد ببینید. نه آدم خوب هستی. ما چند دفعه دیگه 15 سال شده که ما اینجا هستیم. ما یک دفعه دیگه آمده بودم اینجا که گپ زدم کلگی از راضی بود. خیر ببینید محترمانه کلش از پیشت راضی هستن باش جای نرو. سلامت باشید جان.
یکی از تغییرات جدید که در چوک کمپنی آمده ای است که اینی کتاره ها را تازه در پیاده روا نصب کردن. در گذشته که می‌آمدید در داخل این گلدان بعضی کسا از دستفروشا اینجا یگان چیزی را می آوردن میفروختن سودا میکردن، اما فعلا اینجا را کتاره گرفته و در داخلش هم کسی را اجازه نمیده که اینجا کارو بار کنه. اما ما او طرف نمیخوایم بریم، بیاییم که بریم به طرف خود چوک تا این کتاره ها تا او قسمت ها است. باز تصویراش شما بعداً ببینین. تا او قسمت ما میخوایم بریم به طرف امی مسجد بگویم. هم نماد بیت المقدس است و هم در داخل اینمی نماد اونجا را مسجد ساختن و یک نظرم که مدارم این است که تا دیگر دفعه که بخیر بیاییم که این بین گلدانا را امی سبزه یا چم بکاره. بیاییم که خبر امی خود چوکم بگیریم که چند قبل اینجا را بسیار مقبول ساختن نماد بیت المقدس. حالا فعلا در چی وضعیت است؟ ما که از اینجا میبینیم نسبتا خوب است. کسی سلام، خوب هستین؟ چی گپاس کاکایم؟ شما خوب هستین؟ چطور کلگی شیشته چرت میزنه؟ خیرت خواست؟ کاکایم؟ دنبال زندگیه دیگه. چی است؟ چرت دنبال زندگی و بیکاریه دیگه. دنبال زندگی و بیکاری. آره. مگر با چرت آدم چی میکنه؟ زود سرسفید و موی سفید میسازه. بیازه دیگه. همین آدم نباید زیاد چرت بزنه. خب معلومه زندگی در حقیقت چرت زدن داره. اگه چرت نزنی خب میافتی. چرت چیشه میزنی؟ زندگی خب بسیار گپا داره. البته حقیقت یک بیکاری آماده که نمیالی دوستا میشه پس شین کمی هفته و بزنه کمی تصویر ما خوبتر. ببخشین خیر است، خواهش از بیخی. کاکایم خب منظور هدف از این است که اینالی غریب کار کسته که بیکار به چرت زدن کار شد دیگه، کاری نیه دیگه. امی چرت هم متفاوت است، هر کس یک چرت داره. خود چرتی که در هدف نرسه در جای هم نمیرسه، ولی از دیست غریب کار چیزی هم جور نمیشه. حالا مثلا این واقعیت ده. چرت خودت هدف داره؟ هدف داره، پیش خدا داره دیگه. در بنده کس داره، در درد کس نمیخوره. نه یگان چرت است که مثلا چرت تزیره میزنی که ما اینقه پیسه پیدا کنم اینی کار کنم. نه از او گذشته یا دنبال نفس روان مردم که نفس خود چی رقم بچلونم زندگی ما چی رقم پیش بره. اینیش مشکل. واقعیت اینمیه دیگه. حرف زیاد زدن به درد نمیخوره دیگه. درد ما رو خدا دوا کنه. گفت اگه میفهمی برو دیگه. آره خدا همگی رو مشکلات چرا رفع کنه دیگه. شک بخیر باشی. اگر خداوند میگن یک مشکل میته میگه او قدر تو را مشکل میته که میفهمه که تو نمیره زورش داری. تو نیست که مثلا زیاد باشه. منظور شعر بگم بهتره. بگو یک شعر. بنده ای را دوست دارد چون خدا میزند در هر بلا و راسلا. بنده چون مستوجب غفران شود درد بی درمان و درمان شود. هر قدر مؤمن قدم زد بیشتر می شود درد و بلایش بیشتر. بس سلام علیکم. بس دیگه. دیگه بگو نمیگم از این کل چیز گفتم. کل چیز گفتم دیگه. زیاد تشکر. زنده باشی. خدا کمت نکنه. سرفراز باشی. با عزت باشی. بسیار تشکر. خدا نگهدار. خب کل گپ ها در یکی دو مصرع شعر خلاصه شد. من کمی طرفتر بیم. دلا دیگه بسیار درد است. ایچ بیاین در پالویا کم استاچوهای صاحب کدام گفتنی داری؟ جور هستی؟ بخیر هستی؟ بخی خیرتیست؟ بخیر هستی. قربانت. بچه میگه که دم آقای صاحب کدام گفتنی داره. اینم یک نام مقبول تبو گوال. نام ما گل محمد. گل محمد. کاکا گل محمد. والا هم تو چهره خندان گل واری هم داری. نه تو گپ است که همین مردم شکایت دارن. از خدا امید کنه هر چه مشکلات مردم دپل میشه. امنیت است. غریبین خدا مهربان است. امروز و صبح پیدا میشه. لیکن امید از حالات قطع نکنیم. به دربار خدا قلان ذخیره است
که دست بگیریم با همین تمام افغانهای ما و شما میرسه، دست میرسه. لیکن با یک به دیگه سعی نکنیم که مفتا بخوریم. خدا گفته که تو حرکت کن ما برکت میکنیم، که برکت کردی انشاءالله تعالی هر چیزی تا جور میشه. امین با خدا کو، با بنده نکو، با زندگی خدا. دیگه اینمی که گفتن داریم دیگه نداریم. و خیر باشی. امی آدمایی که زیاد خوشخوی می باشه بازی فامیلایشان هم کلان می باشه. از خودت چی رقم است؟ خوب است، شکر. مهربانی خدا، زندگی ما زوجور است. 4-5 فامیل خو نیست؟ نه. هم یک فامیل داری؟ یک فامیل داریم الحمدلله. خوب تا خوش، زندگی ما جور است. برادر زندگی ما برحال است. دربار ما دربار خدا دست گرفتیم، هر چیز خدا میده. حالی یک کمک ما نگرفتیم به زندگی خود. 20 سال 40 سال 43 سال شده یک کران ما از کسی نگرفتیم. خودم زحمت کشیدیم، به دستی کپ خود پیدا کردیم، خوردیم، حالی میخوریم. بشک این بیادر کدام چیزی گفتنی داشت بیشتر. چی گفتی؟ گفتیم کسی که داشته کجا رفتی آجی صاحب دیگه؟ خب باش گپ از این خب بشنو نه که چی میگه. خب کسی که داشته باشه او خود دلش خوش است، کسی که نداره او چی خوش باشه. دربار خدا شکر بکش که زندگی داری، جوان هستی. انشالله خدا مهربان است، خدا میده. چی هست؟ گفتم حرکت که خداوند برکت میکنه. این حال بگه پس چی گفتنی؟ خداوند خب از برکت میکنه تا که تو خودت حرکت نکنی دیگه. این ملک کی حرکت داره؟ کل ما حرکت میکنیم پرت استایتانا. آی صاحب مردم مسائل میکنه کلگی مفتخور محتاج شده، با مفتا پیدا میکنه، با مفتا خوردگی حالی زور میته، چاوکم زور میته، دیگه جام زور میکنه. نه شکر بکش. یک گپ دارم اینجا. نظام نقش داره، مملکت نقش داره، مردمش نقش داره، زمینه کار مساعد کردن نقش داره. به یک نفر مربوط هم نمیشه. در پهلوی کل از اینا باز یک گپ خاص مربوط خداوند که ما از اونجا بخوایم و خداوند در این دنیا چیزی حکومت و چیزی مردم و چیزی زمینه کار مساعد میشه، بالاخره مشکل حل میشه. بسیار تشکر از کلتون. گوش بگی 40 سال یک خانه که ویران شد، آباد شدنش بسیار مشکل است. داد به داد زیاد میشه. تا که امنیت آمده شکر، دوز قمارباز همه چیزا گم شده. این مسئله به پیسگیش هم حل میشه. این حل میشه. خدا مهربان است، هر چی برابر میشه دست که با خدا بگیریم بر میشه. هر چی میشه نیت پینا که ما شما راست باشه. بگی آقای صاحب یک دعا کو کتا زمین بگی. بگی خدا پا برابر کنه. رب الناطزان انت خیر و وارثین. بخیر باشه. خدا نگهدارتان. خب اینجا فعلا معلوم میشه که مردم برای ادای نماز میان در این داخل اینمی نماد که مسجد است دیگه. داخلش فرش کردن، مردم اینجا نماز میخوانن. نه شکر خدا که مردم ما مراعات کردن. از داخل مسجد خو معلوم میشه که پاک ستر است و در این قسمت هم اینجا بعض چیزهایی را که انداختن اینی را که نندازن این چقدر خوب میشه. در پهلوش اون در او قسمت وسطای کیله و بعض چیزهای دیگه که اونجا هست اونها را که نندازن بسیار گپ نیک میشه. اگر ما خودمون از پاکی و صفایی را مراعات کردیم خوب، اگر نه دیگه کس برای ما جورش نمیکنه، تنها به شاروالی کابل نمیشه. خب این قسمت هم دیدیم. ما هم یک دوله کثافات پیدا کنم که ایره بندازم، شما هم یک چند تصویر ببینید. این سرک است که به طرف پغمان که از او قسمت سرک رفته. در اینجا یعنی کپاکا بگویم، کپا بگویم دیگه، کپاکایی که از طرف شاروالی کابل در نقاط مختلف شهر مانده شد در اینجا هم به تازگی آوردن. یکی از تغییرات جدید در اینجا ای هست. و سالهای قبل اینی کانال بگویم یا اینی جوی کلان کلان هم در این قسمت آل تکمیل شده که ما دیدم به همین شکل پیاده رو. ما یک روز دیگه هم گفتم که همی خدا خیر بده، همی شاروالی کابل
مثل که در گذشته کار میکرد حالی هم کار میکنه. بیاییم کم پیشتر بریم. کاکا خوب هستی؟ یا نه که جور است؟ یک دقیقه مزاحمت شیم اجازه است؟ و خیر هستی؟ خیرتی است؟ زنده باشی. قربان سلامت. اینی کاکا را چطور اینجا ماندن منتها کسی هم نیست که؟ این دو سایه بود، دو سایه زیر باختربانگ سابق بود، دو سرک کلش بازیار آورد اینجا توضیح کرد برای که کار ایجا کنین. خب یعنی این را به خاطر از این ایجا آورده که کسایی که در او قسمت دست راست که از طرف کمپانی چیز کت سنگی می یعنی اونو کراچی اونا کلش بیاید اینجا. کراچی اونا جایش مشخص نیست. هر روز می میکنم میگه جای مشخص میکنیم باز بریم. یعنی این بر از امونا مانده. نه این هر کمش خریده شده، صاحباش اینجا سودا نمیشه، این بیچاره مانده متر. چند روز میشه میره مانده؟ یک 3 هفته میشه که نمیجا آورده مانده. 2 هفته گفتن. 2 هفته 3 هفته میشه که مانده. یک دانه از این غرفه است، این غرفه تا موتر فروشی غرفه تا ده قندان غرفه است. یک دانه از این چند میخرن؟ 16000 فروخته نایا، 27000 فروخته. حالا برای من کلش تیز پاره کردک. اسایا. باز 16-17 که میخرن باز کرام میتن. کرا دیگه تالر تعیین نکرد بعد از یک تعیین کنه. بخیر باشی. خودت چی کار میکنی؟ من خودم کراچی دارم برادرم. اونم دیگه اونم که میگن اینجا نباش برو بیا اینو میگه پا دیگه هر روز. ما راضی سیم از این اهمیت و همه چیز. این از این می که سبروش نه. بیچاره را میدوانه و برادر چی میکنه اینیش دیگه از ذره. بیا خدا مهربان است و من پیام میز برای مسئولین که یک ذره یک وضعیت خراب است کوشش کنین همکار باشین با مردم. ان شاء الله. بسیار تشکر کاکای. مهربانی کنید. قربان شم. از این کپاکا تا و قسمت خوب هستی بیاده جان جور است. اینی ادام نو نیست اینجا. یک 2-3 سال میشه که جور شده. 2-3 سال؟ بله. خب مگه اینجا نبود؟ نبود ای داخل بود فعلا دیگه اونجا از رلای گرست موتورا رو دی سر کشتن سوریه می طرف زیارت چلتن مسیر رایشه. بخیر باشیم. یعنی تغییرات جدید زیاد آمده. 100% لالا. از قطارا گرفته تا گلدانا تا ایستگاه شای شروع بده کلش تغییرات آمده. اینا رو تغییرات خوب است یا بدل چند فیصد بدلت است؟ والا فعلا نگه خوب است دیگه از این بدی گفتن نمیشه دیگه که بدی بگی دیگه خودت میگی لالا چی گفت چند فیصد بدلت است؟ هیچ. تو والا اگه رقم کنی همین یک چند فیصد خب بگو خوب شده. سر کار دیدمون جویا را خوب جا ساختن که اینجا دن نمی سابق چقدر گل بود نه؟ اینی سرک صحیح قیر شده. گلدانای سرک اینی خوب شده. اینا خوب شده. خب این مردم این کراچی ها رو که نیورده یا چی کار کنه؟ حالا اینمی کپاکار از گوکایم پرسان کردم گفت اینمی ماندن مونتا به هر کس فروختن حساب کارشون هم معلوم نیست. حساب کارشون در اونجا 17000 روپیه 16000 روپیه پیشون گرفت. باز اینجا که آورد چی کنه اینجا؟ خب حالی هم تو مانده دیگه کارشون سرنوشت. سر تشکر اده کجاست اینجا؟ این چلتن زیارت. زیارت چلتن. زیارت چلتن از بله. کرای چلتن چند شده؟ 25 روپیه. 25 بله. 25 روپیه ارزانه؟ 30 روپیه بود 25 روپیه شده فعلا. اینا به خدا میگن که قیمتی است اینا شکر که ارزانی هم هست. بیا توکل به خدا از ارزان بسازش دیگه. چی است؟ اون کاکا تو باش خود گپت بکنی؟ میگه 20 روپیه 30 روپیه میگیرن 30 روپیه 40 روپیه میگیرن. بس دالی 30 روپیه کده یا 10 روپیه زیاد کده؟ چرا 10 روپیه زیاد کردی؟ برو تشکر کردم. بخیر باشی قربانت گپت بزن. خدا نگهدار. بخیر باشی. خدا نگهدار. خدا نگهدار. بیاییم که کم پیشتر بریم فقط این قسمت تا او طرف اینمی کپاکا است ولی تا به حال قضیهشان معلوم نیست که گپ از چی قرار است اما او را میمانیم دست راست میریم ما شما از اینمی قسمت که شما میبینین این کار بسیار خوب شده در اینجا سابق بسیار بیروبار بود موترها بسیار زیاد بود اصلا اینمی نمای چوک کمپانی بیخی گم شده بود حالا مگر خیلی خوب شده که 4 طرف صاف پاک کردن اما شاید تشویشای هم باشه کسایی که از اینجا جوابشان داده کراچی داشتن دست فروش داشتن آیا اونا در زندگیشان مشکل دارن ندارن جای دیگه برشان خونو قسمت هم میگن سودا کرده اصل قضیه را من نمیفهم که گپ است چی قرار است به هر صورت بیاییم بریم طرف ترکاری فروش ها ببینیم که اونجا
قضیه از چه قرار است جانا؟ تصویرها را ببینید. ما سرک تیر شب موتر نزنیم. گزارش ما هستین. ما اینمی لحظه در یک جای بسیار مهم هستم، در چوک کمپنی. این سرک که شما میبینین رفته و طرف پغمان. این سرک حال خوب بسیار خوب شده که این قدر جای است، اما تغییرات یا پاکسازی که کردن در این قسمت این کراچی ها را گفتن که اینجا نباشین، ام کپاکا در اون قسمت ساخته، ام در اون لبه سرک در اونجا. اما این میاله که من میبینم این فقط شما تصویر ببینین که اینجا چی رقم یک وضعیت است. بیایم هم تو پیش میریم. این میاله در سر سرک هست این کراچی ها را که میبینین. باش که باز نگوین که مسئله انتقاد که از یک طرف باز بی‌پایسگی و از یک طرف هم مشکلات دیگه که میگن تو انتقاد میکنی از روزگار مردم خبر نداری، اما کمک خود ما باید جور بکنیم. سلام علیک. خیریت؟ جور هستی؟ بخیر هستی؟ جانا جور هست؟ خب خیر. نان میخورین؟ ما گفتم خیلی از کامرا پود چیدی خود تو بگو نان میخورم. خب اما تو هم که گپ بزنی صحیح خیر روی تیج در کامرا نیست. خب حالا می قضیه تغییر چه رقمی است؟ اینجا گفتن باشین اینجا گلدان سرک است، اونجا سرک است. قصه چه رقمی است؟ الان همیشه هم نمیمونه برادر. میگه دیگه چی بگویی؟ میگه که نباشین برین. نباشه. خب کجا برین معلوم نیست؟ معلوم نیست، حساب هیچ معلوم نیست. بی خیال شهر برین. ما چم دیگه کار از واست. هیچ حساب معلوم نیست. نه. خب نوش جانش تای خوب. مزاحمت نمیشه. بسیار تشکر. بخیر. بسیار تشکر. خواهش میکنم. سلام علیک. اما جور هستی؟ نه که جور است. خیر هستی خانه. بسیار خنک است. خنک نیست والا خنک است ها. پیچاندی. والا خنک است دیگه. بخیر باشی. کراچی داری؟ کراچی وان است. خب در سر سرک نیستی مگم؟ در سر سرک خواستیم خود چی کنیم دیگه؟ مجبوری است. مجبوری است با خدا نان نیست دیگه مجبوری هستیم دیگه چی کنیم؟ بیا یک نظر خودت کار دارم. خب از یک طرف در سر سرک هستی علاوه قانون ملامت ها. از طرف دیگه اگه اینجا نباشی باز کجا بری به خاطر روزگار چه رقم پیسه پیدا کنی؟ کار نیست ماما جان که کار پیدا شو ما کار کنیم. یک نظرت که چی باید شوه؟ کار باید پیدا شو با مردم، کار باید پیدا شو. کار نیست کلی از بیکاری نمیکار شروع. ما خودم از بیکاری نمیکار شروع کردیم. اگه امروز کار باشه ما چی کنیم؟ در سر سرک هم بند کردیم. مردم هم در پیغان است، کلی که مردم در جنجال است، موتروان هم در جنجال است، ترافیک هم در جنجال است، حکومت هم در جنجال است. قربانت. یک اینو کپاکا که جور کردن این طرف و طرف اونها مربوط چه ماخ نمیشه. کدام؟ اونو کپاکای را که ماندن نه. چرا نمیشه؟ می مربوط اینی مردم هستن کلی. خو یعنی میگم اگه از اونها یک دانه بگیرین خوب نیست. چطور خوب نیست؟ خوب اگه جای برش بتن منجا جای باز دیگر از باز پس بالا میکنه. جان این بیا در ما کدام چیزی میگه بیا در پالی ما بیا. سلام احترامات. بیا یک بغل کشی کو این تو سلام صحیح. این ما تو دوست داریم که دیگه ما را این حالا که گپ قضیه میشه دیگه تو این کامرا. اول خو سلام برای کل مومن مسلمان میگم. دوم امی مردمه که اینجا این سر سرک است. این کلش از روی مجبوریت است یکی. با پیشتر گفتم که مجبوریت است. دوم این که کراچی اکایی که اینا جور کردن این کلش سر از تجارت است. اینا با قیمت گزاف سودا میشه. دوم دیگه سعی کور در کدام ایسا مونده. او تو در جای مونده که بخی در دم و دکانای مردم است. یک آدم که بعد سودای خود کار داشته باشه اونجا که نمیه برای یک آدم.
این را حداقل این طرف نزدیکتر میموندن، جور میکردن، کرایش کم میگرفتن. هر کدام از این 6000 7000 تا باز جایی که امی موقعیتش خوب است با قیمت گزاف ورشان تمام میشن. به این خاطر دیگه یک ذره در قیمتایشان باید است یک ذره بشکنه، یک ذره باید است که مردم باید اینا خودشان بسازن. این اینجا اگر نمی کراچیوان صبح تا بیگاه بسیار که پیداگر باشه، این اینجا 200 یا 1.5 ساعت زیاد پیداگری نمیکنه. در این نارنج ازی یا در مرچ ازی در یک کل ازی حساب کنی عملا 1000 پر مال نیست. در 1000 پر می آدم چقدر پیداگر باشه، چقدر بچت کنه که باز بدر مالی دولت بتا یا بدر کرایه از مو چیزش بتا. یعنی من دل درد کل ما شما یکی است. در قیمت می قرفه کا کم شوه، در 10000 16000 گفتن کم باشه. باید است 100% است. اینمی باید است اگر قیمت از اینمی کم نشه. من خودم اینم شخصا من خودم برات میگم. من اینم یک دلیور بودم، مرا زیاد مردم میشناسن. صحیح است، من کاروبار میکردم. من خودم یک چند وقت اینجا کراچی آوردم، دیدم که میزنن لتوکوب میکنن، رفتم کراچی خود استاد کردم. امیر کمک گوره قیمتش کم بکنن، کرایش یک ذره کم بکنن. یعنی مردم کلی ازشون خوش است. همونجا میره کار خودم میکنه. یک ذره از قیمتای می گزاف اینمی که مثلا امیالا یک کراچی سعی که 16-17 پر می تمام میشه. آی که یک ذره ارزان شوه و اینمی نظر کل ما همیست که مثلا در سرک نباشیم، اونجا ارزان باشه که اونجا بریم. گپ اینمی است دیگه. تشکر. قابلش نیست. خوش باشید. تشکر، بخیر باشید. چند تصویر ببینید. تشکر از اینکه تا این لحظه با ما هستین. در تغییرات جدید و در پاکسازی و اینا موضوع متوجه میشم به یکی دو موضوع که خیلی ناراحت کنندم است. از یک طرف قانون زیر پای میشه، از یک طرف دیگه مجبوریت است در زندگی. آدم ایران میمونه که به کدامش اولویت بده. خب وقت روزگار صحیح نباشه دیگه کجا آدم قدر خوب می باشه که فکرش سر قانون بگیره. به نظر من بهتری است که اول روزگار خوب باشه، به او اولویت داده شود. اما بازی هم عادلانه نیست که قانون زیر پای شود به خاطر روزگار. یعنی ایران میمانیم. امیر فکر بکنین که کدامش درست است، امیر در پایین ویدیو با من آشنا کنین. به خاطر از اینکه من به خاطر هموطنایم خیلی ناراحت میشم، به خاطر که روزگارها چندان خوب نمی باشه. یگان تغییر که میارن این طرف و طرف، باز اونم اونجاست که آدم خیلی ناراحت میشه. به هر صورت یه مد گزارش ویژه ما از تغییرات جدید یا پاکسازی چوک کمپانی. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل خداوند یارو نگهدار.